مامان هوا خیلی سرد و بیاد زنجا سی آنشامون داریم تا ما برن زنجا داریم چه میخوایی ما؟ نه فعلا خواهم زنجا داریم خب برای ولی مواظب باش. باش اسما به خاطری چه گوشی نوشتیم الان در رفته تا دوست دارش درس بکنه چون بتوانه که بخوام گوشی بسونه من ناشتم فعلا باید این چند روز بره چه خوشه برسونه چون واقعا درسش سنگینه و مجبوره تا موقع که بخواه امتحانش رو بگم درسش برسونه میخوام واقعا میتونم گوشی تهیه کنم سلام. سلام سلام. سلام خوبی؟ سلام نمیدونه. خوبی؟ آتا خدا گردی لامونه. نه مثل در نکن آتا نمیدونه. تا خدا چی بیاره اصلا هم خود خبر داری به خاطر این وضعیت زنج اینو نترس درس بخونه یا نده باید خوشه برسونه درسش هم خیلی سنگینه من نترسم گوشی تهیه کنم حالا در رابطه دوست دارش درس بکنه چون واقعا خیلی عقب است درسش سلام دانش شما تقریبا قرار بود تا آفریقا امتحان شروع بود حداقل باید خوشه برسونه تا اون بخوانه چی بکنم تازه بکن قسم فقا بخوره بری فقا چه خبر چی من بود ترافیک نه اینی کنه پلاج بندی کنه نه چی کنه زمین داره سازی کنه چی کنه نه آقا من میرم آقا میاد سر تو مطمئنه سشیلش پیدا بود چون حالا یه روزنامه روزی یه بار ده بار سشیلش پیدا بود این معمول آورده کو بفرما یا سلام آقای خانویده همسر می بیا آقا هم که می مویدگان شه اصلا بیرش میام بیرون با سنم عملاش دیگه آقا نما بیره سنم من ناخمه سنه کلبه سنم کلبه ناخمه با پشندش واسه سرت پرت اوی آقا سنه بیا بدونم سر سنه کلبه نه اساس سندی حرف می‌زنه سنه با پشنده سنه کلبه سنه کلبه کشی مویدگان با همه آقا چه ربطی داره آقا من کمش میکنم اینی کنم چه ربطی داره خب نه ربه تا هر روز برای آقا سه گل کی زنان گل سینه داره اطلاع نشه سیگیری اوی آقا تا گل مال خشه یا اصلا مال همین ناده بی نه مثلا آقا سنه بیا بم خانم کلبه بشینم رخصت آقا بخوام ازدواج من ازدواج کنیم تو من میخوام ازدواج کنم بشینم این کلبه این هم عنده شد مثل ربطی نارش خزاله میکشه قرمه توشتور قرص داشت حال چند خوبه نه این داره نیست نه با چیز در بحث نه کار چیزی داره سند کلا دیم آقا بحث زندگی آقا خانم سنه توی سنه کلبه آقا اصلا هیچ سندی تم نیست اگر باور میکنی بیایم برای این کلبه نبگردیم من نزدیک یکی ما آواره دابون پیچا و این کوی هستیم فقط شرایط زن یه فقط دیگه سنه ما نه سنه چی به نیم اصلا سنه دی کلبه الان پوله و نام چیه؟ نامنه یه ازازی بشی بلا بجا آقا پشنش زیرا سن های دیروی کن حالا سگوی میخوای هیچ جایی ننارم تنها سلطنم همینه جناب سلطن حالا خود همینطوری بگردیم جلو کنه همین با پشندشه خبره خانم اینجا زنده نمیکنی بیرون به همه خیال بابره با سنه بی بره سلامه هیچ چیزی نیست تسته باور میکنیم هیچی نه از کنه معلومه چه صدنه نه خونه سران چیته شد چهار تا پتن سیب خواست آه شام برده بود نه میو شام برده بود داشت مویدگان با پشنشه نگو ما کلبه بگرد زروش همیشه میگن لباسنه بیا خورده خیرته پرسده
روی چی راست اون بالا هم بجن هیچی نیست دو لباسه تو نمیدونم بسیگل بچله خب کورا پوشنده چی سنه با تا برم سند پس زورت یا زور چه میام وقتی سند تأمین نیست سی چه اتهام میزنی بعد تیتین چیه؟ بجه بجردم مطمئنی چیه چگوی بجرد شاید زایده قایم شرده بری دونم سرکار هیچ سندی تأمین نیست یه خورده لباس دیگه چی پوشیده خب کورا پوشنده سند چی زیری نیست. حالا الان ما باز که راست اومد این سند معذری نیست دست نویسه اینا هم با پوشنده شما باز که ما شما تا مادر نوشته بگید تا نیست کاری کنیم خاله مادر خب نشون رو بین. خب چه شدی سندی با چی تأمینی من نگشتی مثلا نگشتی خدا برس بیا بسر بزن با راست هم مقصره من نگشتی من خب چه شدی آقا چه شدی سند اصلا سند چیلی به زود ناره جز این کمد هیچی من نارم کمد از اونم سرکاره یه خورده لباسن هیچی هم یه خورده خب بس کورا از پوشنده موزه بشه آقا پوشنده چی بشه نه بویتوان اصلا کار من نه سند چیدی من هم تا سند چی یا آقا سند کردیم خبر ناره پوشنده چه نه پوشنده چه دونا کمد الکی نزد سند چی اصلا نیمه راست بود چه شدی ایگان سند تأمینی خب تو چیه سند خب من کور ندارم کور از قایم راست هم آقا چیگرم الان شما با سند روشید خب دست نویس یا معذریش شما بید احتمال دارم که لایگ نیستوش تو بخیر اصلا طلاق ده تو نه خب نه خدا نه ده نه خب چرا سند داره خب خیلی رب داره میری اصلا نه زنا یا خیانت اصلا شکایت اصلا طلاق زیرش هم طلاق نداره شکایت کن خیانت شده چیزی از طلاق میگه آه چه خیانتی اصلا مدرسه چی آره، داری که هر بزنی با مدرسه داشته با خدای دو شد کور و آپشن شیگه خیال راحتی که بگرد برای بجردی سنه که قایم شرده سنه که قایم شرده سنه بیا شما سند اینی نیرو. با این همه فایل بدی ها یا این نشده خواهد کور آپشن دیشه اون خب سنه با با تا برم خاطر اینو بیا کن بیا بیا چی گرده تی دونی چی نیست سنه بیا سرکار بیرون سرکار برام سیمان تو چه آزاده بودی بام سنه بتو بام وای نجمع وقتی آپشن بود سنه تمیسش هم دیسته که ما بردمش خب من اعتماد نشتی سنه با سنه تا برم سنه بگو سنه بگو تو با تو روی حرف میزنی دیگه بسیار تو خود با چی؟ متخطا با چی؟ یه فقط محیطبان این منطقه یا گفتم میخش با مو حالا چه کد ریت سی باسی نه من گفت اصلا سبی دیانتی اصلا نکردم ربطی ناره من یه مویدوان اصلا کاری ناره هر من چیز چه رب ناره خیلی رب داری مترس خیلی آقا سنه مولا بان تا برم سنتی تیمه نیست من نگشتی گشتی من ندی نگشتم. سنت کورنه من آقا ازدواج کنم هیچ زاوجو نارم آقا کلو میخوام و ربطی ناره تو داره همون توی چی خش بردا هر جا چی دوست داری آقا سنه با ترام معذریش کنم آقا کار نارم برای کاری که دوست داری میره متی بو مثلا حتی شما میره حتی تام با چیل متی بو برای شکایت کن میره مثل تمون زفتی کنن تا برم برم خفه بود تو یکی مثل آرتنا خیلی که غلطی کنی چی خیبتی رو ضبط کنی راز راست هم که میزنی یکی من باز کنیم معلومه ما تا اسم سند بسیر نشون نبودم رو کسی فر نیا باید سند بود اون بفرمایید خب سنه بیا بوم سنه بیا بوم وای من زورت یا نه قشنگ سند جوری بابا قشنگ سنه من نیه نو بابا مثلا خب نمیدونم سند زود داره سند سنه بابا برام شکایت کنم سنه وقتی نیاز تو شکایت هیچ کنم نه آنچه بخوام سنه دادم ناتش هیچ کنه نه خب کلا بزن سندی کنه کلا میشه خوبه نوری نه درخت نمیدونه سازم درخت قایم شده یا سلام زره بی درخت از اینجا خواهد کوی قایم میشه یا فیلم بتونه ادعای که نیست سند و نام چه برا بسونش برا معذرت الان چه با پوشنش خیال راحته هی دری بری راستی بود گم جایی قایمش نکردم الان تو این مام کلو میسی تا سنه بزرم تو اول مقصری تو اول نوردیم زنده ای ما الان چی آقا میکمه چه میکنه تومت و خیانت و میزنیم یا هر میرینه اوسری من یه پیرمرد میرینی سنه خنیا بود زنده ای زام خبر ما کلو رو میخوام به مدرشی طلعت داریم و شنو یا آقا نشون به چه مدرشی داری خب صاحب پوشن دیگه آقا مدرش صاحب پوشن موسیقی داری میتونم برام تشکال کنم داری تومتی زنی هم پیرانش میدم
من پیله چه من این آبیات کنی همه ران چیزی که واسه کنم نمی‌بینه مثلا هر رو با یه با پیله یه رو با یه میتوانه نه کرو بذار اینو آبشن بشه کی گوشت تو ما صاحب کتاب بدیش وای برا سند تا بیا برا منی گو سند برام ته برا منی گو برو شکایت دار شکایت خب شکایت چون سند بود برا سند رسمی که بیا خب دست نمیزه تیتنه مرات هادی با تو حالت هادی که هم دست سند نیست همون یه بار نمیشون دامه خب پیچی هم برشانه خب بون تا معذریش کنم حقمه مریمه حقم باتیل داد داشتم قانونه زحمت شخم باتیل هم کشی تو کوره بی میخوام پردن ساختم برام خنای چطوری مرداش نیوری میتری بیرو عادش ای جورام بالاخره یه جای واکوشنده شه یا کار شده شما که بو آخه شما تعریف کنه دیدی نمیشه بالاخره دیدی عادت داری مانو اذیت کنی عادت داری وسیله برداری بری واسه خمن گل خطه میخوای با پیر خطی سیشو آی کپریزو نداشی یکی نداری بری فوق نداری بری تا بسین ویل جردی الافی چی کنی با وسیله میخواه بره ما اوزلی ماتری ما ایزلی ماتری ما ایزلی ماتری لا ما شکاری نکردی استجی من مقصر خش خو توهین نکن آقا من آمدی زمین که دی برو بسازش من راست برو بسازش قربان این خود زحمتش شد خب زحمتش شد نه وای تو با پیتر راستش نشد با کار زحمت چشی خود سر زنده اید نویسته من نسیم کارتون نسیم یک بیام بیننده کمک کنه بیننده کمک کنه تا حتی سختش هم تموم کنه خب نسیم خواه کمک کنه نسیم کار چه زحمتش شد همه نگم تریسی بنا بری راست کنی نه این تریسی بنا کجا بیدی بالاخره چیزی چی صد درست حالا تو بنا بری راست کنی ها یارم راست شد من شکایت نکردی من مردک داری سرکا یا اصلا مردک ناره اصلا یا رو چه سامه شکایت کردی با بس کردن توی کردن به هم یه معمول یا مدرک بینه زدوی ما تا قانونی کار تحریک کنم هی بس کنی تو به هم بگو نمون چه یه به خدا نارسی خب جناب صاحب الان سلام با پوشنده رابط با چه خواهش می‌کنم الان ما چه کنم سلام قایم چه سلام بزرگ بودم تا کار کنم با بس کردن توی کردن به هم هیچ کاری درست نمیگه یعنی چی وقت سنتی؟ خطر نجو وقتی آقا نم نجو هیچ سندی تیمی نیست راست بگو این خر خمیسه هم او فرقون خمیسه هم کل بنا خواهم راست کردم آقا دور میکن فکر با کمش بیننده بیستیم یه هیچ کاری هم نشه این خرم کیسه ای؟ بچه بیننده این بیننده چی رسه اوه؟ وقتی دار پیش نخطه نه که آوردش وظیفت بیاریش آقا سنه بون تابرم چه پرم خون راست کنم سکا این هم مدرک این ساکن خون راست کردم زحمت چشی این خون راست کردم اصلا سر هیچ چیزی بود هیچ یا بیل فقط سای کنیم وای میده این چرا به داره آقا هیچ درست نمیگه یا تا یه خود کنش خارجی بزنم اصلا تو بعد این چی جردی تو چه کاری؟ گاهی داری بیا خانم اصلا بفرمایید اصلا تیر سکاره بفرمایید مأمور قانون بفرمایید آقا بفرمایید برو بریم دعاش کاش سند تحصیل تره سند بود بریم نیت یا گو سند با شکارتی کنم کلا نه آبده بینش خونیزی؟ ولی آبده یا همه چیه؟ نیرم زایی برام آقا میخوای بری کیلو بده خبرت کیلو مقصد اینه سواش کنم هو ملت مقصد کنی تطلاقش بی با من تو خدي اخلاق جول متساوي تشوفها
زای نرو برام زای نرو راحت به چشم برو آقا نزدیکی سنمونه بم بس چیه ممنیه خفه بود سنمه بم تا برم آقا سنمه بم خطایی آقا سنتی تیمه نیسته حیث چرت پرتی آقا جان سلام یک کار آقا سنمه نمیخواد آقا تو آقا پیر بینه بم 3 میلیون تا برم یه 200 میلیون پیر 3 میلیون تا برم پیران کنی الان در لیترام یا جنگ جیرونیه لیترام یا یه پلیتی تا بسید شرایطی زندگی کنم خجالتش چیه باید درخواست بدی کنی اوی آقا دیگه وقت خیلی لا بسید برای ده زندگی تو رفت من ناره مثلا مریم ابا مریم ابا به شکایت بسیار هم با باشه صبح برای هر ازاری ها سی فهمید باش بدونمت بفهم آقای آقابه خانم بفهم شکایت الان- کنید بس سند بیاری نشون دیم وقت من چه رو تلاف خب کردین مبرک به کن 2 ساعت الان هم هیچ فقط شما هم خب مقصری نه خود مقصری یه آقا نمیدی گو یه آقا همه از مقصری آقای ما واسه زندگی ما هر رو ما نزنه یه هر رو ما نزنه دیگه اصلا میایرو خاصی تو زید زیت نه چیته بابا تیرو دلیل من داشت یا من نه؟ رو داری نزیتی کنی من دو ساعت شما برو من شما شما برو قرقونه بری یه کپسولی بری یه روی خب هنه یا بری خمن دیگه ما برشو تو چرا بدر اصلا میشه آقا چرا باید دخالت کنی هیچی به این کل به وسیله سهم تریسه کسی چه هنه زندگی تو چی آقا بیا مزامون زندگی تو آه من اصلا راه تو جایی یه جای جریان داشت جای بسم جایی یه اول اعتیاد داشت 2 سال خیلی میچه رهیسی بعد هرچی اومد باش ازدواج کردم ازدواج مجدد بعد دوباره سمت مواد الان با اینه برداشته بود زندگیم تا اول به من خیانت شدی نمو تو خیانت کاری نمو و من تا با پیرمه یه رو مویدوان یا من معذورم برای یه چی ندارم برای باید زندگی ها دیره چطه میارش والا سال کن اینو مدرسه چیزی نره بعد داشت نتیز راه پیناره والا فقط وقت من یک تلاف شد من نگشتم فهمید چی نه بفهم خانم بفهم به خود آیا چی؟ آبه آبه یه خانم آبه تو هم بتا برن دوباره شکایت نکی برن جای بلافر بیان شکایت نکی یه بار مانه شو دوباره امضا شد ول چی کنی دو زندگی تاروسی ناشته گفتی تاروسی گفتی بفهم. بس شما یاری درست بیرون بفهم. کردین زندگی کردین بفهم. حالا طرف چی؟ طرف کن برای با هم لیاقت سنی روانیه بیچاره توی کنار قاعدتی کنیم یوان سر تاچی واسه کنی یه همین زینه که باشه همه زینه روانی کلا مشکل کارت قرمز داره روانی روشنه این وام سبولا حالا سند زاش سند من یه جای خوبی آقای لحظه بشید تا میرن خود رو نه، من- واقعا شرمنده که هم بیان برنش دومه همین موقعی که من bir kaç yıl گذرده برنش دومه بگیش با تو جریان گوشی چی دوره آخرش خواهد سکنه یه بار هر روز برو بیا خدا می مثلا واقعا پیریم خدا شرایط پیره دونی نه الان با خودم می علاقه بفروشم این وسیله همش بفروشم اصلا همین 4 بفروشم که دیگه تنظیم علاقه اینه هم بفروشم باز هم میتونم یه گوشی بسنم سپلی دل من سب دستشویی نیستم بس دیگه سیب دوباره من یه خیلی راستی نیستم و تا هوا خوی با جاش درست کنم لباس میسون مکافاته من گمرام پورسیون گوشی نیگو باید نونم سوال جلو بیا این نیه زیدن قبلا قسطی دا علاقه اصلا نیه ماشاءالله روز به روز همه چنین رو بالا نیه بخاطر هم یه اوضاع زنگی نیه یارو که جنس میدان صبح دو برابری آسرش اصلا قسطی قبول میکنم من ایگم پورسیون مثلا واقعا یه علاقه مثلا قیمتی ناره بچه هم واقعا مش نیاز دارم الان مثلا باش او یارم هیزه میارم قیمتی نارا خلایو یا حالا بخوای بفروشیش یارو هم زخی های سری سلش میگه پیره نه فلانه بیساره قیمت هم میبرنش فقط به خاطرش یه خورده آوتی باش بیاریم ده هم ایستیمش چون الان علاقه هم به 20 میلیون قیمت داره